به نام خدا. سلام علیکم. چطورید رفقا؟ خوبین؟ اوضاع چطوره؟ جلسه قبل چطور بود؟ قرونتون بشم. خوب یاد گرفتین؟ هر جا سوالی داشتین بپرسینا. مدیونید اگه نپرسین ازم. بهتون گفتم هر جا، هر لحظه، هر سوالی که اصلا یه علامت سوال تو ذهنت ایجاد شد کامنت کن ازم بپرس، به همه سوالاتتون جواب میدم. خیلی دوستتون دارم. بریم سراغ آموزش مبحث بعدی که برمیگرده به اسمها در زبان آلمانی و مشخصه اون اسمها که در زبان آلمانی هر اسمی مشخصه داره که همچنان از مجموعه گرامرهای درس اولین سطح یعنی آ1 هستش. رفقا من گرامر تمامی کتاب‌های آلمانی رو دارم ساپورت میکنم. وقتی میگم درس اول یعنی شما از هر کتابی دارید زبان آلمانی رو مطالعه میکنید و میخونید و اینها، این گرامر برای اون هستش. و لازمه یاد گرفتن زبان آلمانی این که سر کلاس هر جا چه خودخوان میخونید این که مباحث جا بیفته اینه که ویدیوها رو نگاه کنید و دنبال کنید. خب رفقا بریم سراغ درسمون. مثل همیشه یه ضرب المثل می‌نویسم براتون. یه ضرب المثل معروف هستش که آلمانی‌ها خودشون گرامر خودشون رو دیس میکنن. خب و میگن که der die das wer wie was که نشان دهنده گیج بودن، یعنی کسی که این چیزها رو میخونه ممکنه گیج بزنه، انقدر که پیچیده و شلوغ پلوغ و اینجور چیزا هستش گرامر آلمانی. و وقتی خودشون میخوان بگم بابا این جنسیت ها اینجوریه، حالا ور و فلان و اینجور چیزا رو که میخوان خودشون با زبان خودشون شوخی بکنن و از این استفاده میکنن، میگن der die das wer wie was. اینم از این. و به پیچیدگی و چالش های یادگیری در حقیقت جنسیت اسمها در زبان آلمانی اشاره میکنه که یعنی در و دیوداست که آرتیکل های شما که الان میخونیمشون، ور و بیوواس هم میشه چه کسی، چگونه، چه چیزی، یعنی بابا ولم کن، یه حالت اینجوری. ولی نگران نباشید، زبان آلمانی رو من به ساده ترین و خفن ترین و شیرین ترین شکل ممکن لقمه میکنم، تقدیم شما میکنم، تقدیم حضورتون میکنم که شما فقط لذت ببرید. اینجوری موقع جویدن دیدی یه طعم خیلی خوشمزه میاد، کیف میکنی. همین اتفاق قراره برای شما با زبان آلمانی بیفته. بریم سراغ مبحثمون و میریم سراغ اسامی و جنسیت های اونها در زبان آلمانی. رفقا همونطور که شما هم میدانید در زبان آلمانی مثل زبان عربی اسمها جنسیت دارن. ما سه نوع جنسیت داریم دیگه. یه دونه چیه؟ مذکره. بذار من اینو با آبی بنویسم از همین ابتدا. بنویس. یه دونه مذکر، این نقطه سا. خب یه دونه مؤنثه، یه دونه خنثی هستش. خب آلمانیا میان یه دونه هم چیز بیان میکنن، میگن باشه درسته همه اینا، ولی یه دونه ما حالت جمع داریم. این رو هم دارن. حالا چه اتفاقی میفته اینجا؟ هر اسم پس میتونه یا مذکر باشه یا مؤنث باشه یا خنثی باشه یا جمع باشه. نمیتونه یکی از این دو تا از اینا باشه، یعنی همزمان. البته میتونه، یعنی یه اسم داریم که میتونه همزمان هم مذکر باشه هم جمع باشه، هم مؤنث باشه جمع باشه خنثی باشه جمع باشه. حالا بهتون میگم نگران نباشید. هر اسم تهش میتونه یه جنسیت داشته باشه، مذکر مؤنث خنثی باشه، یا اینکه حالت جمعشون باشه. در حقیقت آره حالت جمعشون باشه. عزیزان نشانه دارن هر کدوم از این اسمهایی که شما داری میبینی. نشانهشون چیه؟ بهشون میگیم آرتیکل. آرتیکل رو بدون نشانه اینجوری در نظر بگیر. حالا آرتیکل چطور نوشته میشه؟ اینجوری آرتیکل. خب آرتیکل های ما دو نوع هستند، یکیش معینه، یکیش نامعین هستش. خب آرتیکل معین و نامعین. آنچه که الان میخوام بهتون بگم آرتیکل های معین هستش. حالا میگم چرا معینه، دلیلش رو بهتون میگم. برای مذکر میگیم در،
برای مؤنث میگیم دی، ای ا نوشته شده دیگه، درسته؟ ای ا نوشته شده. پس چی میگیم؟ میگیم دی. برای خنثی میگیم داس. و برای حالت جمع چی گفته میشه؟ مجدداً دی گفته میشه. الان ممکنه بگید خب این دوتا دی که شبیه هم شدن از کجا میفهمیم؟ حالا هر جمله وقتی این اسم توش باشه، فاعلتی که از اینا باشه، خب فعلت باید برای یه چیزی صرف بشه دیگه. اگه مؤنث باشه که خب مشخصه، اگه جمع باشه مشخصه، یعنی تابلوه که با چی طرفی. پس نگران اون قسمت هم نباشید. جلسه بعدی راجع به ساختار جمله قرار توضیح بدم که این چیزا رو هم بهتون میگم که خیلی مهمه، اونم دنبال کنید. اینم از این. پس در، دی، داس و دی برای حالت جمع. به اینها میگیم آرتیکل های معین. معین یعنی چی؟ یعنی معین میکنی که چی رو داری اشاره میکنی بهش. وقتی میگی مثلا در لپتاپ، لپتاپ آرتیکلش در، مرد لپتاپ. میگی در لپتاپ یعنی اون لپتاپه، به یک لپتاپ خاصی داری اشاره میکنی. وقتی میگی دیشتاد یعنی اون شهره، راجع به یک شهر مشخص و معین داری صحبت میکنی. من چقدر دارم خودم رو میکشم، میخوام که خوب یاد بگیرین. خب وقتی داری میگی داس آوتو، داری به اون اتومبیل خاص اشاره میکنی، به حالت کلی نمیگی. و همینطور جمع که میگی مثلا این درخت ها، یه حالت اینجوری دارید که این درخت ها، داری به این درخت های اسپسیفیک اشاره میکنی. آره نمیگی مثلا درخت ها آقا سگ خورد هر درختی، داری میگی این درخت ها مثلا خوشگلن. این از این. پس به این چیزها اشاره میکنه. شما وقتی میری میگی که یه لپتاپ میخوای بخری، میری به فروشنده میگی که من میگم چی میخوای، میگی در لپتاپ، در لپتاپ. ایشون میاد همون لپتاپ رو بهت میده دیگه، نمیپرسه که آقا کارت چیه، کار گرافیکی میکنی، بگو ببینم مثلا چقدر حافظه میخوای داشته باشه، چقدر رام میخوای داشته باشه، گرافیکش چی باشه، سی پی یو چی باشه، اینتل باشه یا فلان باشه. نه، دقیقاً آقا من اونو میخوام، همون هم بهت میده. پس به این دسته از آرتیکل ها میگیم آرتیکل های معین. بریم آرتیکل های نامعین رو با هم بخونیم، ببینیم نامعین داستانش چیه. آره نامعین داستانش چیه. عزیزان من، فدای چشمای زیباتون بشم، قربونتون بشم که انقدر شماها عسلید، عشقین که چشمای زیباتون رو بستین به صفحه مانیتور، صفحه گوشی و دارید که ویدیوها رو، تدریس ها رو، گرامر رو دنبال میکنید. بهتون قول میدم همینجوری با استمرار، با قدرت پیش برید، سال دیگه این موقع آلمانید. بهتون قول میدم. بریم ادامه درسمون. آرتیکل نامعین چیه؟ معین نیست، تابلوه. من میرم فروشگاه، به فروشنده لپتاپ میگم یه لپتاپ میخوام، این لپتاپ. بعد اون میاد میگه آها خب تو یه لپتاپی میخوای، بگو ببینم میخوای چیکار کنی باهاش. کارهای دفتری میخوای انجام بدی، کارهای گرافیکی انجام میدی، بازی میخوای بکنی، رندر میخوای بگیری، چیکار میخوای بکنی، بگو بر اساس نیازت بهت یه چیزی رو مشخص بکنم. فهمیدی چی شد؟ پس وقتی میگیم نامعین یعنی معین نیستش. عین فارسی، ترجمه فارسیش میشه یک. برای مذکر میگیم این، برای مؤنث میشه آینه. نشانه مؤنث بودن معمولا یه ا هستش، این ا رو میاد میگیره، میشه آینه. برای خنثی مجددا میگیم آین. و برای جمع هم نمیتونیم بگیم. میتونیم؟ نه. من میتونم بگم یک درخت ها، اصلا داریم یک، چرا سیبیل اومد تو ذهنم، یک سیبیل ها، چرا باید الان سیبیل بیاد تو ذهن مریض من؟ میتونم بگم یک سیبیل ها؟ نه. پس برای حالت جمع آرتیکل نامعین این شکلی نداریم. یه آرتیکل نامعین منفی هم داریم. این یعنی یک، کاین یعنی هیچ. برای مذکر میگیم کاین. تو وقتی میخوای بگی یک لپتاپ میگی این لپتاپ، وقتی میخوای بگی هیچ لپتاپی میگی کاین لپتاپ. برای مؤنث میشه کاینه، همون ای خودت. برای خنثی دوباره چی؟ کاین.
و برای حالت جمع نظرتون چیه؟ به نظرتون داریم یا نداریم؟ بچه ها عزیزان، بازم میگم، من بچه ها میگم مخلص تک تکتون هستم، از گروه های سنی که ویدیوها رو دارن دنبال میکنن، از سن جوانی و سنهای در حقیقت کودک هست در رده بندی که آماری که یوتیوب به من میده، تا سنهای مثبت 70 سال. من مخلص و کوچیک همتون هستم. وقتی میگم بچه ها به خاطر حالا عادتیه که کردم. خب این طرف ما میگیم که برای حالت جمع میتونم بگم هیچ درخت هایی، پس اجازه دارم بگم هیچ درخت هایی، چون حالت جمع هم هست میگیره دوباره. هیچ درخت هایی اجازه دارم بهش بگم، ولی آین ماین پانچین رو نداریم، فقط کاین رو میتونیم براشون استفاده بکنیم. پس به اینها میگیم آرتیکل های نامعین. نامعین رفقا، میگفتم بهت، میگی آقا یه لپتاپی میخوام، شروع میکنه برات تعریف میکنه که ازت یعنی دیتا میگیره، اطلاعات میگیره که آقا تو چی میخوای الان. اینم از این. پس رفقا این فرق بین آرتیکل های معین و نامعین بود. به هر اسمی هم هر کدومش که دوست داشتی میتونی بر اساس شرایط و آنچه که میخواهی در جمله بگی استفاده بکنی. من خیابون بودم، یک مردی را دیدم. من در خیابان بودم، اون مرد رو دیدم. یک مردی رو دیدم میشه آینمان. حالا اینکه توی جمله یه شرایط دیگری رو خواهد داشت که درس 4 میخونیم با هم دیگه. ولی بگم یه مردی رو دیدم میشه چی؟ آینمان. یک مرد میشه آینمان. ولی بگم اون مرد رو دیدم میشه درمان. حالا بازم میگم گرامر کوچکی دارد که کوچکم نیست، گرامری دارد که بهتون خواهم گفت. درمان اون مرد رو دیدم. پس فرق نامعین و معین این هستش عزیزم. این هم از این. رفقا هر جا براتون سوالی مطرح شد از من بپرسید. خیلی مطلبای مهمی هستن، مطلبای کچولو مچولو، ولی بسیار اساسی که شما تا ابد با اینها سر و کار خواهید داشت. این ساختار و پایه دارم براتون پیریزی میکنم. قراره که یه خونه خوشگل بسازیم با هم دیگه. شما کل گرامر آلمانی رو که خونه که یه قصر خوشگل در نظر بگیر. اینا پیاشه که دارم براتون میریزم، با هم دیگه داریم چیز میکنیم. خوب بخونید و مرور بکنید و از اون طرف قراره که بهتر کنید. این هم از این. خب اینا رو با هم دیگه خوندیم. بریم سراغ اسما. چند تا اسم با هم دیگه تمرین بکنیم، ببینیم که اصلا جنسیت ها چجوریه، قضیه ها چیه. برای حالت مؤنث چی میتونستیم بگیم؟ میتونستیم بگیم دی و یا آینه. برای حالت مذکر چی میتونستیم بگیم؟ میگفتیم در و یا آین. برای حالت خنثی چی میگفتیم؟ داس و یا آین. چند تا از کلماتی که شما تو درس اول خودتون قرار بخونید براتون معرفی میکنم. بچه ها عزیزان من، بریم با هم دیگه اینها رو کلمات رو بخونیم ببینیم که چی میشه. خب مذکر، الان میگم چطور حفظشون کنید. تیش، اونو چرا اونور گذاشتم، اینو پاک میکنم. خب تیش، میز در زبان آلمانی مذکره. شتول در زبان آلمانی مذکره. پارک مذکره. سگ مذکره. اینا همشون مذکرن. درخت مذکره. شتیفت خودکار مذکره. الان بهتون میگم چطور حفظشون بکنید. کار دارم باهاتون، نگران نباشید. دیگه راه و روشایی بهتون میگم که خیلی خوب و خفن خواهد بود. یه سری چیزا رو قراره دایورت بکنم، همون دایورتی که جلسه قبلی بهتون توضیح دادم، دایورت میکنم به واخوم. کسایی که نمیدونن یه سری مطالب در زبان آلمانی هیچ شعور و هیچ منطقی پشتشون نیست. چرا؟ چون به زبان آلمانی میشه داغوم. من دایورت میکنم رو داغوم، یعنی اینکه همینه که هست. خب ولی خب توضیح میدم بهتون قضیهش، نگرانش نباشید. برای مؤنث ببینیم چی مؤنثه. لامپ مؤنثه. یاد یه قضیه‌ای افتادم سالها پیش. تو در مؤنثه. خب او مؤنث هستش. کاتسه
کاتزه مؤنثه، بلومه مؤنثه، شتات مؤنثه. بریم سراغ بعدی دیگه چی؟ خنثی. بریم سراغ خنثاها ببینیم خنثی چیه. بوخ خنثاست، کتاب خنثاست. فنستا خنثی رفقا. آوتو خنثی رفقا. آتو خنثی. هاوس خنثی عزیزان. یه چیزی جالب. کیند میشه چی؟ میشه بچه. کلمه کیند، کلمه بچه هم در زبان آلمانی خنثی حساب میشه. کلمه کیند در زبان آلمانی خنثی حساب میشه. حالا چند تا خنثی پشمریزون دیگه هم دارن، در آینده با هم میخونیم. خب بروت خنثاست. تیما میشه اتاق خنثاست. اینم از این. عزیزان راجب پلوغال جلسه چند ثانیه قبل باهاتون صحبت کردم. همه اینها در تمامی جمع مکسر جنس چی میشه؟ اجنسا، نه اون اجنه شون چی؟ جنس، اجنسا، مجنسات، تجنیسات. ولش کن، اگه میدونید بنویسید برام. جمع مکسر جنس داریم مثلا بجز اجناس دیگه. اجناس چیا گفتم یا خدا. ببینید من خدای زبان عربیم خوب نبود، یعنی بلد بودم ولی متاسفانه موفق نشدم که خیلی خوب تسلط پیدا بکنم. من تسلط کامل دارم به زبان انگلیسی، قبلا تدریسش میکردم. زبان آلمانی که تیتسوای، زبان ترک استانبولی هم تیتسوای، انگلیسی هم آره همون در حد C1 تیتسوای، و الان هم دارم زبان اسپانیایی یاد میگیرم که خیلی دوست دارم، علاقه دارم بهش. و زبان عربیم در حد آینس ریدمان. الان دیدی اجناس یادم رفته بود دیگه، ولی دوست دارم. زبان عربی هم خیلی زبان تکمیل و اصلا جونداریه واقعا. اونم خیلی دوستش دارم. بعد اونم فرصت بکنم حتما دوست دارم که یاد بگیرم. اینم از این. و خب بریم سراغ ادامه درسمون، ببینیم که چکارش میکنیم. عزیزان من بیایید اینجا. پس همشون چی داشتن؟ پلوغال داشتن. همشون چی داشتن؟ پلوغال داشتن. این هم از این. حالتهای پلوغالشون یک شکل دیگری است. بعضیای همون شکله، اصلا بهتون میگم بعداً. بعضیای یه شکل دیگری است، بعضیای یه چیزی اندونگی میگیره، پندونگی میگیره. این هم از این. پس این اسامی همین اسمایی هستن که تو درستون میخونید. اوکی، این هم از اینها. الان یه سری میپرسن از کجا بفهمم که این کتاب، این کلمه که بذارم اصلا پاک نکنم، از کجا بفهمم تیش مذکره؟ چه نشانه ای هست در اون؟ چی میگفت اون شعره؟ چه چیزی در این هستش که من بفهمم این مذکره؟ چی تو اینه که بفهمم این مؤنثه؟ چی تو اینه که بفهمم خنثاست؟ رفقا یه سری از کتاب ها اوها هستش، من اینو اشتباه نوشتم. خب یه سری از کتاب ها میان توضیح میدن، گیج میکنن زبان آموزو. اگر آخرش ار داشت، آخرش ها داشت که اولش این گونه بود، وسطش ای دست و پا زده و اس آفتاب بالانس میزد، مذکر است. اما اگر اول آن ل بوده، آخرش ا باشد، وسطش یک اوملاوتی باشد که نقطه ها گاهی به بالا گاهی به پایین، چرا چرت و پرت میگم و اونام چرت و پرت میگن، دنبال را در رو نباشید. هیچ نشانه و هیچ شعور و منطقی پشت آرتیکل های اسم های زبان آلمانی نیست. یه چیزی بهتون بگم تموم شه بره عزیزان. بیکینی که یکی از البسه های بانوان هستش، آرتیکلش چیه؟ چی باید باشه؟ بگید. دی باید باشه دیگه. آرتیکلش دره. و مایو که مردا میپوشن، آرتیکلش دیگه خودتون اینو گفتم تا تهش برید. چرا زبان آلمانی یه مقدار اینجوریه که مرد سالارانه است؟ حالا متاسفانه دیگه یه ذره کلماتی که
مثلا قدرت توشون بوده یا چیز رفته آرتیکلشون در شده، یه سری که ظریف بودن و لطیف بودن و اینا مثلا آرتیکلشون چیز شده، در صورتی که خب نباید مرد سالارانه باشه دیگه، باید که بالانس باشه دیگه، چرا باید به یک سمت و سوی بره. که اصلا جنگی بوده سر این داستان که برای مثال اگر وارد یک کلاسی می شدن، اگر داخل اون کلاس 100 نفر مثلا بگیم 10 نفر 10 تا دانش آموز بود، 10 تا دانش آموز دختر بود، خب جمع می زدن دانش آموزان دختر. خب اگر 10 تا دانش آموز بود، یه نصفشون پسر نصفشون دختر بود، میگفتن دانش آموزها ولی جنسیتش مرد بود. خب حالا این قضیه که میگم برای 20 سال پیشه ها. بعدن اومدن حتی یه مرد بود 9 تا خانوم، میگفتن که دانش آموزان مرد. بعد اومدن فمینیست‌ها اعتراض کردن، اومدن گفتن خب دانش آموزان زن و دانش آموزان مرد. دیدن خیلی طولانی شد، یه گرامر تشکیل دادن، یه گرامر ساختن براش که میگن دانش آموزان. تازه شد بی جنسیت، یعنی همه پلوغال دیگه، بکشید بیرون از این قضیه ها، چون خیلی طولانی شده بود. و اعتراض فکر کنی توی یه دونه برنامه تلویزیونی که ثانیه‌ش هم مهمه، وقتی یکی تبلیغ میداد خود این یه ثانیه اضافه تر میگیره، خب یک ثانیه میتونه چند صد هزار دلار یورو خرج داشته باشه برای کارخونه. و همه اینا جمع شدن گفتن که آقا مثلا اینجوری. اینم از این. پس اسمها رو دنبال رادر روشون نباشید. اما چطور حفظشون بکنیم؟ رفقا تیش رو میبینی اینجوری حفظ بکن، نگو تیش میز تیش میز تیش میز تیش میز، زور نزن، به زور حفظ نکن. تیش اولا اینجوری حفظ کن، در تیش یعنی میز. این از این که آرتیکلش هم حفظ بشی. دوما اینجوری در نظر بگیرین، خوشبختانه کتابا اینجوری چیز کردن بچا عزیزان، مذکرها آبیان. آقا بگو در، خانم بگو در تیش. میزا تو آلمان همشون آبیان، پارکا تو آلمان همشون آبیان، همه برگای تک تک برگای درختها تو پارکا آبیه. درا تو آلمان همه قرمزن، گربه ها همه قرمزن، سگاشون آبیان، لامپاشون همه قرمزه، کتابا همه سبزن. با رنگ حفظ کن، تصویر سازی کنی توی ذهنتون. و یک نکته دیگری بهتون بگم، باز اینو دوباره تکرار میکنم، نگو بوخ کتاب، بگو داس بوخ کتاب. اینو اینجوری حفظ کن. نکته دیگر، زبان آلمانی مثل اینجوری نیستش که الان یاد بگیری خب یاد گرفتم تمام شد بذاری کنار. خیر، زبان آلمانی مرور میخواد، روز به روز باید مرور کنی، توی ذهنت بمونه. امروز خوندی تسلط کامل پیدا کردی به گرامر، فردا مرور نکنی پس فردا یادت رفته. بهت قول میدم امتحانش هم مجانیه. امروز خوندی فردا باید مرور کنی. روزی سعی کنید 30 تا کلمه حفظ بکنید حداقل، و کلمات قبلی رو مرور بکنید. من روش‌های لایتنر و جی 5 و اینجور چیزا رو دوست دارم. البته یه سری از این روش‌ها مثلا می‌بینی پکیج میفروشن و لغت فقط نوشتن که شما میتونید از اونها استفاده بکنید. اصلا اونا رو نمیپسندم، ولی روششون روش خوبیه. خودتون کلمات رو بنویسید، کلماتی که نیاز دارین رو بنویسید. اوکی. و یک چیز دیگر هم بگم، لغات خود کتاب درسیتون و اون همون لغات اومده آخر کتاب کارتون هم جمع بندی کرده. اگر هم خواستید که کل گرامر به اضافه کتاب کار و همه چی کاور بشه، تدریس بشه براتون، فایل های صوتی و متن ها خونده بشه همشون، من اینا رو به شکل پکیج هم دارم. میتونید به چنل تلگرام هم مراجعه بکنید، اونجا راهنماییتون کردم. خب که چطور میتونید تهیه‌شون بکنید. اینجا هم دارم همه چی رو خیلی خفن براتون ساپورت میکنم. حالا اگر که این لغات رو تو اون تدریس‌ها، لغات رو هم گفتم تو ویدیوها، لغات رو البته همون لغاتی که تو کتابتونه ها، همون رو از خود کتابتون هم میتونید داشته باشید. آخر کتاب کارتون لغات رو براتون لیست کرده، همونا رو حفظ کنید. برو فردا اونا رو مرور کن، لغت جدید حفظ کن، مرور کن، لغت جدید حفظ کن. اوکی؟ اینم از این. و دنبال نشانه پیشانه هم نباش. ا داره مؤنثه، ا نداره مؤنثه، همچنان هیچ کدوم ر ندارن، مذکرن. من میتونم یه اعدار بنویسم برات که مذکر باشه، میتونم ریدار بنویسم که مؤنث باشه. پس دنبال این چیزا نباشید. هست یه سری نشانه هایی هست که آقا خانم مشخصه که مثلا این بیاد حتما این میشه. آره 2-3 تا چیز هستش که من مثلا میتونم بهتون بگم، فقط برای مؤنثام هستش میتونم بهتون بگم. بقیه چیزا بچه تو زبان آلمانی هیچ چیزی رو 100% نمیشه گفت، هیچ چیزی رو 100% نمیشه گفت. اگر اما یک چیزی او انگ آخرش داشته باشه، کایت آخرش داشته باشه و یا اینو بزنم بره هایت داشته باشه، قطعا مؤنثه، قطعا مؤنثه.
اینو من بهتون میگم، اینو فقط اینو داشته باشید، بقیه چیزایی که ببینید و اینا چیزه. حالا بازم چند تا نشونه‌ای دیگه هست که الان نباید گفت. معمولا آنچه که آخرش ا باشد 50% احتمالاً مؤنث، آنچه که آخرش ر باشد خب معمولاً 60% مذکر میشه گفت. ولی همین ببین 40% خیلی احتمال بالایی، اصلا تو بگو 99 ولی 1%ش هم 1% دیگه. پس دنبال رادرو نباشید، به همون لغات درستون اکتفا کنید، اونا رو تسلط پیدا کن، یاد بگیر، برو بعدی درس بعدی و از الان بخونید که انباشته نشه عزیزان. مهمترین لغات رو آ2 و B1 داره، یعنی تو آ2 تو لغات تو خوب بلد باشی، B2 هم میتونی راحت با قدرت پاس بشی و خیالت راحت باشه. پس اینم از این هم از آرتیکل های نامعین و آرتیکل های معین خوندیم، لغات رو هم با همدیگه خوندیم، اسم ها رو هم با همدیگه یاد گرفتیم و فهمیدیم که چطوریه. حالا قراره که این اسم ها رو بیایم مانورشون بدیم. راستی رفقا چک بکنید ببینید که سابسکرایب کردین کانالو، این قلبم همجوری قرمزش بکنید برام یا لایکش بکنید برام و به دوستاتون هم شیر بکنید که بتونن اینا رو گوش بکنن و به نظر من لازمه تثبیت کلاسی که دارید میرید یا درسی که دارید میخونید این ویدیوها هستش که تو ذهنتون جا بیفته مطالب، چون متاسفانه تو کلاس ها خیلی از همکارای من کارشون فوق العاده از خفنه، یه سریا متاسفانه آنجور که باید دل نمیسوزونن، چون مدرس خیلی مهمه کارش. خب اگر خدایی نکرده بیاد یه ذره درس رو بد تدریس بکنه، ممکنه زبان آموز زده بشه از درس و مدرس میتونه آینده اون زبان آموز رو به کل عوض بکنه. چطور؟ طرف از زبان آلمانی زده میشه، فاصله میگیره و به آلمان مهاجرت نمیکنه، شاید به جای دیگه‌ای بره، بمونه تو ایران، هر چیزی، در صورتی که خوشش میومد میتونست به آلمان مهاجرت بکنه، شاید یه زندگی دیگری میداشت، نمیگم بهتر، دیگر، و سرنوشتش تغییر میکنه. به خاطر همین مدرسین بسیار بسیار خیلی مهمه کارشون و این با انصاف باید باشن و بعد تمام وجودشون با مهربون تدریس بکنن، درس رو خوشمزه کنن برای زبان آموز و تمام تلاشم رو میکنم که این کار رو انجام بدم و مرحله به مرحله سعی میکنم که خودم رو هم ارتقا بدم در این زمینه. اینم از این عزیزان، حل بکنید، بخونید، هر جا سوال داشتین ازم بپرسید. اینم از این و دوستتون دارم خیلی خیلی زیاد، خیلی مخلصتون هستم. آموزش درس بعدیمون میره داخل ساختار جمله. ساختار جمله قراره اسما رو بیاریم، فعلا هم یاد گرفتیم. یه حرف اضافه هم بهتون خواهم گفت که خب حرف اضافه ها باید داخل جمله مشخص بشه که ما تو فارسی هم داریم دیگه. من به مدرسه رفتم، اون به حرف اضافه هست. من از مدرسه آمدم، از حرف اضافه هستش. من از ایران آمده ام یا اهل ایران هستم، حالا اون اهل تو آلمانی میاد یه حرف اضافه طور میشه که همه اینها رو در جملات با هم خواهیم آموخت و جلسه بعدی بسیار جلسه مهمیه، چون ساختار جمله رو میخوام بهتون بگم و این ساختار جمله باید الگو بشه، باید یک برچسبی بشه، حک بشه توی ذهنتون که جلسات بعدی، سطح‌های بعدی، من به خدا تو کلاسای B1 میبینیم، تو B2 میبینی هنوز شخص با ساختار جمله مشکل داره. میگم این A1 باید یاد میگرفتی. پس بدونید که جلسه بعدی بسیار بسیار حائز اهمیت هستش. دنبال بکنید و به دوستاتون هم شیر بکنید، تو چنل‌های تلگرامی، اینستاگرام، واتساپ، همه جا شیر بکنید که از من هم حمایت بکنید لطفاً، آمار بره بالا و اینجوری. دوستتون دارم خیلی خیلی زیاد، بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. امیدوارم که استفاده کرده باشید از این ویدیوها. تا جلسه بعدی خیلی مخلصم. خدا